الان ما ماه رمضان در پیش داریم. بعضی میگن چگونه ما 17 ساعت غذا نخوریم؟ اونا که بدنی فکر میکنن قصه شون میگیره که من بالاخره آب میخوام، نان میخوام، همیشه ای ساعت نگاه میکنن که اذان میشه. اونا که الهی فکر میکنن اصلا منتظرن روز شمارن که ماه رمضان بیاد. در بین حکمای بزرگ مثل مرحوم بوعلی و امثال ذالک از بزرگان و مفاخر اسلامی هستند، اینا اومدن گفتن به شما، اگر شما به شما گفتن یک کسی با یک غذای کمی دارد زندگی میکند، شما این رو باور بکنید. برای اینکه طب یک و معارف برتر از طب دو این رو تجویز میکند سه. مثالی مرحوم بوعلی ذکر میکند، میگوید انسان یه روحی دارد یه بدنی، نه اینها نه بدن اصل است نه همتای همان، برای که بدن رو روح دارد اداره میکند. این بدن غذا میخورد ولی در حال نشاط و اندوه ما میازماییم که این بدن نمیخواد. اگر کسی انشاءالله جشنی در پیش داشته باشد برای فرزندش، این از صبح تا نیمه شب مرتب در حرکت است، به استقبال و بدرقه مهمان ها حرکت میکنند. از صبح که شروع کرده چیزی نخورده تا نیمه شب، و نیمه شب هم که شد به او تعارف میکنن، شام بگه من میل ندارم، از بس خوشحال است. در نشاط و خوشحالی روح به بدن توجه ندارد، به اون هدف والای خودش متوجه است. چون به بدن توجه ندارد بدنم غذا نمیخواد. پس بنابراین اساس روحه. روح اگر گرفتار این تن شد هی ساعت نگاه میکنه. روح اگر ملکوتی اندیشید درد احساس نمی کند، بدن آب نمیخواد. نه اینکه آب میخواد انسان اینو تحمل بکند و بعد بیمار بشه، اینطور نیست. به هر تقدیر این ماه مبارک رمضان شهر الله هست، مهمان الهی هستید. صوم و تسحو هم همینه. نه فرمودن روزه بیمار بکنه، البته کسی مریض از حرف دیگری دارد، اما یه انسان سالم بگوید روزه من مریض میکند، این راه علمی ندارد. یعنی انسان با نشاط میتواند به خوبی 16 ساعت چیز نخورد.